پوبلیسیستی بهترین مراست شدم اگر مقاله نیستم خود همین یک کس مکتوب نیستگی برای می نیستم ده هر سیک نیستم من یک دیگر خیلی تاثیرات که میخونم سخن نوبتی با آزدکه همین زوده مرحبا. Assalomu alaykum do'stlar giromi. ishtirokchiyoни mahfili بسیار هم زیبا امروز برای یک نفر ایجادکار زیبا هم قلم هم صورت هم سیرت هم باطن و هم ظاهر آمده هر یکی شما رو اولو خوش آمدید میگویم. دیگر اینکه عموما اونی که هر یک قلم در دست دارد باید دلی پاک داشته باشد و دلی پاک از نوشته های پاکیزه ترین سر می شود. من همین چیزا نوشته های ملکه بانو به امروز می بینم. بسیار درست تاکید کردن هم بهادر هم استاد ارجمند معلمه ارجمند ما استاد بهار خرمزاد که همین کتاب با اگر شوق خواننده بیدار کردن مدعا باشد باید وای روان باشد، باید وای بسیار هم خوانا باشد، ساده بیان باشد و این چیزها علاقه از مقاله های اولین ملکه بانو سر شدگی بود و ملکه بانو درست گفتن که یکی از پرورده های آب و خاک و محیط ایجادی سمرقند هستند که در کالج ایجادکاران جوان آواز سمرقند خودتان باشد مکتب مهارت خود را صیقل دادند که به واسطه خودی استاد بختیار جمعه بسیار زورشان پرنور باشد استاد عطا احرار خدمت های شایان کرده بودند و دیگران استاد اسدالله شکور عموما اهلی فضل سمرقند آنجا جمع بودند و مکتب مهارت تأسیس داده. یکی از نتیجه های همان ثمره همان مکتب ایجادکاران جوان آواز سمرقند همین ملکه بانو هستند و من با دوستان دیگر گفتنی هستم. تماما استاد بختیار جمعه معلم ارجمند ما معلمه عزیز شراپова مادر مشتیپرشان خدمتی بسیار هم زیبا کردند، بسیار مهربان. البته پدر یا خود مادر برای فرزندش مهربان است لیکن با وجود مهربان بودن سختگیری آنها را با عائله هم با صحنه مطبوعات هم میدان مطبوعات هم تیار کردن یک نفر قدر بگیم یک نفر مثل نویسنده کسبی من با چشم خدا احساس کرده هستم. نویسه سازم و بگذار مبارک و هم قطارنشر باشد. معلمه عزیز معلم ارجمند شما از صمیمانه تبریک میکنم در قطار زرینه و زمیره و دادرکای عزیز ما بهادر و جمشید جان انم خیلی باز یک مشعلی خاندانتان هستم. دعا کنید بگذار باز سفینه بیره ها خورشید بر این باز دوام یابد. بگذار همه خاندان مشو غمگین اگر دختر بزادی که از دختر بود پیوسته شادی باشد. سلامت باشید.